سلام به دوستای عزیزم. امیدوارم هر کجا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. دوستان عزیز، امروز به شهر ساحلی زیبای بندر انزلی اومدیم و یک ویدیو از ساحل زیبای این شهر براتون تهیه بکنیم که امیدوارم خوشتون بیاد و لذت ببرید. اگه از این ویدیو خوشتون میاد ممنون میشیم که ما رو لایک و سابسکرایب کنید، نظراتتون رو برای ما ارسال بکنید. خوشحال میشیم دوستان. بریم به اتفاق این ویدیوی زیبا رو با هم ببینیم.
باشه چنده؟ برو بلند 800 درست کوتاه بدو هم بدو بیا بش 800 500 گوشی بدم برداری کنی؟ نه آیهان چشاتو وا کن شما عقب وایسین عقب وایسین باش خوابید چیزم خواسته